السلام علیکم ناظرین. توخکین کدام نیکبخت آدم بلیزی درخت چقدر کلو پیاله جیل کده بسته کده برای پرنده مختلف قسم پیاله است. شما را از نزدیک نشان بدم. السلام علیکم ایسا. چی حال؟ خوبین جان شم جور بخیرین. علما دیدم بال برای پرنده دانه مینداختین. یار ماشاءالله بسیار خوب کار مونین، بسیار کاری ثواب مونین ماشاءالله. اینا هم شما جور کدینن؟ خو ماشاءالله یار خواری کدین. تو خیانه ماشاءالله. از نزدیک نشان بدم. بلیزی درخت انجیر چقدر پیاله زدن. یه نایش یا اینگی است. از او تیمای پنجسیره است. از روغن او را جور کده ما بین شیا و انداخته برای پرنده. یه نیشی بس از چیز است چی مگه سیمیتی که جور مونه خشتی. یه نیجاگه خشتیشیم است توخ منه زینه دانه انداخته برای پرنده. یه نینجیم است برای پرنده دانه انداختن. یه نینجی پلاستیکیشیم است. پلاستیکی ما بین از اونا که تافی دکاندارای پرچون که تافی میله. یک دانه اینجی اون یک دانه بال است. یک دانه اینجی بال اوزو است. توخکین یک دانه یه نینجی است ازی پلاستیکی ما بین چیا و انداخته. دی درختی انجیر ما بین ازی دره کنجکی. یره دره کنجکی موگه تیمارم کاسه جور کده برای پرنده. ما بین چی دانه انداختن، ما بین کدامایش یا انداختن برای پرنده. ایلا با بالم چندنا درختای انجیر است ما بین ازی دره. یه اینجی درختای تودم کشت کده. این مینا صدقه جاریه است. ایسا از چند سال ما شمار منگرنم که شما ایلا با آو میرین خواری مونین برای امزی درختا آو میرینن. برای امزی درختا خو ماشالله اینا رم شما جور کدین و کاسار ما بین چی آو میندازین برای پرنده. دانه میندازین آو میندازین. این مینا تمام سرمایه آخرت است. این اینجا دنه ایوانم است از اونجا سرکشک مونه. اون سرختا کد شرم خورد. هن؟ شرم خورد. این اینجی هون. این علی توغ مونه. بیشتر تا گفتم اینجا یک دنه ایوانم است. فهمید؟ این فارسی مفهمه. چرا دمی علاقه زندگی منازرگی مفهمه. فارسی مفهمه. تا گپ زدم شرم خورد. سر خطا کد پسی سنگ پوت شد. ای ایوان. ایوانم یعنی قدر وشیار است. فهمید که دباری از ما گپ میزنه. کڑپ سر خو پسی سنگ تا کد پوت شد. ایسا اونجی بال دانه انداختین شموان. وانه توخ چقدر پرنده هم ده در او دانه خورده رایی ماشالله توخ کن.
ون پرنده هم ده درو دانه مخره. پیشتر ایسا رفت اونجی دانه انداخت، دانه تید کد. تو چقدر گوگو هم ده، چقدر ازو چی مگوره سنکویگ هم ده درو دانه خورده رهیه. نونه ماشالله. یار ایسا ماشالله تمام ثواب تو کمایی مونی یار برای ازموم. ها؟ ونه ماشالله بالم کلو گوگو هم ده درو دانه خورده رهیه. اینه بوری شما مو پرنده را کم از نزدیک نشان بدم. توخ پیشتر ایسا آمد اینجی دانه انداخت، یک بلوک پرنده آمد درو دانه مخرن. اینه چقدر گوگو جمع شده. بوری استه نزدیک بوری. این ماشالله چقدر گوگو جمع شده. این پر کشید، چندنیش پر کشید، چندنیش هسته. بوری واپس بوری که پرنده واپس باید دانه خوردو. مو آمدی پر کشیدونه.